سلام دوستان، خب تو این جلسه میخواییم در خصوص آنالیز واریانس یک طرفه توی اکسل با هم صحبت بکنیم و از ابزار دیتا آنالیز تو تب دیتا اگر برین دیتا آنالیز استفاده بکنیم و آنالیز واریانس رو انجام بدیم. اگر دیتا آنالیز رو نمیبینیم باید بیاین تو قسمت فایل آپشنز توی قسمت ادینز اینجا گو رو بزنین و این دوتا چک باکس رو بزنین و اوکی بکنین، اون وقت اینجا دیتا آنالیز رو خواهید دید. خب ببینین، آنالیز واریانس خودش یک دوره کامل رو لازم داره که ما در خصوصش صحبت کنیم و مبحثی هستش که تو یک ویدیو نمیتونیم کامل اون رو تعریف کنیم. اگر تمایل داشتین ما یک دوره کامل رو توی سایت diaco.com در خصوص آنالیز واریانس قرار دادیم که اونجا آنالیز واریانس یک طرفه و دو طرفه رو به صورت کامل توضیح دادیم، ولی اینجا میخوایم از این ابزار استفاده بکنیم به صورت سریع و این آنالیز رو توی اکسل راحت و سریع انجام بدیمش. خب ما وقتی که آنالیز واریانس یک طرفه میخوایم انجام بدیم، هدفمون این هستش که ببینیم آیا یک عاملی بر عامل دیگر تاثیرگذار هست یا نیست. بر فرض مثال من یه کارخونه چوب دارم که حالا چوبی که درست میکنه توش مواد شیمیایی قاطی میکنه و میخواد استحکام اون رو بر اساس این ماده شیمیایی افزایش بده، اما نمیدونه که آیا یک ماده شیمیایی به خصوصی که داره الان اینجا اضافه میکنه واقعا تو استحکام چوب تاثیر داره یا نداره. برای اینکه این رو متوجه بشه میادش میگه خیلی خوب، من یه سری چوب تولید میکنم، این چوبایی که دارم تولید میکنم اول یه 2% فقط از این ماده شیمیایی رو توش مخلوط میکنم ببینم استحکام چقدر هستش، بعد 4% از اون، بعد 6% از این ماده شیمیایی، 8% الی 10%، یعنی همینطور این ماده شیمیایی درصدش رو زیادتر میکنم و میخوام ببینم که استحکام چوب چقدر تغییر میکنه. من وقتی که 2% رو دارم درست میکنم، 5 تا چوب رو بر اساس مخلوط کردن یا ترکیب کردن این 2% تولید میکنم، یعنی من 5 نمونه رو دارم با درصد استفاده 2% تولید میکنم و اندازه گیری میکنم که استحکام این چوب ها هر کدوم از این 5 دونه چقدر هست. مثلا اینجا 7 در اومده 15 11 و 9. بعد میام حالا چوب جدید رو با درصد بیشتر تولید میکنم، میخوام ببینم آیا استحکام عوض میشه یا نه. میام 5 چوب دوباره تولید میکنم که درصد شیمیاییش 4% ماده‌ای که استفاده کردم و استحکام های اون رو محاسبه میکنم و این مقادیر به دست میام. خب حالا میخوام ببینم که آیا واقعا این ماده شیمیایی تاثیر داشته یا نداشته. واسه این کار باید ببینم که آیا میانگینی که توی هر کدوم از اینها به دست میاد آیا از لحاظ آماری تفاوت دارن با هم دیگه یا ندارن. این اگر میانگین ها از لحاظ آماری تفاوت داشتن، یعنی این ماده شیمیایی تاثیرگذار هست روی استحکام چوب، اما اگر میانگین ها از لحاظ آماری متفاوت نبودن، یعنی تأثیری هم نداشته این ماده شیمیایی روی استحکام، که این میشه خلاصه توضیحات آنالیز واریانس یک طرفه. خب واسه اینکه ما این آزمون رو انجام بدیم، میایم تو قسمت دیتا آنالیز که توی تب دیتا هستش، تو اینجا ما آنووا سینگل فاکتور رو انتخاب میکنیم و اوکی میکنیم. میگه اینپوت رنجت کدومه. من میتونم اینجا جدولم رو که اعداد هستن انتخاب بکنم و بگم که این اعداد به صورت ستونی با هم دیگه گروه بندی شدن یا سطری. الان اگر توجه کنین، من هر سطرم خب مربوط به یک ماده شیمیایی هست و هر کدوم از اینا سلول ها یک نمونه هستن، پس در واقع به صورت سطری گروه بندی کردم. اگر برعکس بود جدولم ستونی می شد، اما اینجا هر سطر من مربوط به یک گروه هستش. سطر دوم من مربوط به گروه 4%، سطر سوم من مربوط به گروه 6%، پس سطرها رو انتخاب کنم. و الان اینجا چون لیبل ها رو انتخاب نکردم، این تیک رو هم نمیزنم، اما اگر اینجا لیبل ها رو انتخاب کرده بودم تیک رو هم میتونستم بزنم. و بعد آلفا هستش که خطای نوع 1 خودتون رو میتونین انتخاب بکنین که اکثر اوقات 5% رو انتخاب میکنم. و بعد میگم که توی یک ورکشیت جدید داده ها رو بده که اسمش رو هم بذار مثلا آنووا و بعد اوکی میکنم. خب میبینیم که اینجا گزارش آنالیز واریانس من رو ایجاد کرده و قرار داده
و اینجا اول یک جدول خلاصه اومده گفته که گفته مثلا تو هر سطح چند تا نمونه دارم. ببینین اینجا من تو هر سطح 5 نمونه داشتم، میتونه تعداد نمونه ها هم متفاوت باشه که اینجا تعداد متفاوت رو در نظر میگیره و شمارش میکنه. اما برای اینکه یک آنالیز واریانس خوب داشته باشین، پیشنهاد میشه وقتی دارین آزمایشتون رو طراحی میکنین این نمونه ها رو به صورت مساوی گرفته باشین تو هر گروه. خب بعد مجموعه هر گروه میگیره میانگینش و واریانسش که یه سری داده های خب قابل استفاده هستن. اما جدول مهم ما همین آنووا هستش که میاد تعیین میکنه که آیا این تفاوت وجود داره یا نداره. خب ما اول SS ها رو محاسبه میکنیم. SS ها در واقع مجموعه مربعات هستن، مجموعه مربعات خطای بین گروه ها و درون گروهی. اگر دوره آنالیز واریانس رو گذرونده باشین حالا توی دانشگاه یا توی وبسایت ما، میدونیم که ما ویتینگ گروپ رو یا درون گروه رو SSE در نظر میگیریم و بیتوین گروپس رو SSTR یا مجموعه مربعات تیمار در نظر میگیریم. حالا اسم گذاری ها تو جاهای مختلف متفاوته، اینجا درون گروهی و برون گروهی تقسیم بندی کرده. خب SS ها رو که محاسبه کردن، این هم SS توتال یا مجموعه مربعات کل هستش که اگر تقسیم بر درجه آزادیش بکنیم واریانس کل به دست میاد، یعنی واریانس کل این داده ها رو به دست آورده در واقع. خب درجات آزادی رو همینجا واسه ما محاسبه کرده. MS ها در واقع میشه SSش تقسیم بر DF، میانگین مربعات من، میشه این مقدار تقسیم بر درجه آزادیش که میده این مقدار، SS تقسیم بر درجه آزادیش میده این مقدار، و بعد مقدار F که برای توزیع F هست رو محاسبه میکنیم که میشه تقسیم این مقدار تقسیم بر SSE یا ویتینگ گروپ، که اگه اینجا هم بخوایم ما خودمون این کار رو انجام بدیم در واقع اومده این رو تقسیم بر این مقدار کرده که در اومده 14.75. خب وقتی که این مقدار F به دست اومد، ما یا از طریق پی ولیوش که اگر مقدار خیلی کوچیکی باشه، کمتر از اون آلفا باشه، میتونیم تصمیم گیری بکنیم، یا از طریق F بحرانی که از روی جدول اومده اون رو خونده، بر اساس درجات آزادی و آلفا درصدمون اومده این رو از روی جدول F توزیع F خونده. اگر این مقدار از این مقدار بزرگتر باشه، اون وقت میگیم رابطه معنادار وجود داره. پس چون این مقدار بزرگتر از این مقدار هستش، ما ترو رو داریم اینجا و میگیم که مقدار استفاده ماده شیمیایی بر استحکام چوب تأثیر دارد. چرا؟ چون این مقدار F بزرگتر از این مقدار F بحرانی هست. اگر برعکس بود میگیم تأثیری ندارد. و اینجا هم چون 9 ضرب در 10 به توان منفی 6 شده کمتر از آلفا هست، میگیم این تأثیر وجود داره و معنادار هستش. پس بر این اساس میتونیم نتیجه گیری بکنیم که آیا یک عامل بر عامل دیگر تأثیر دارد یا ندارد. این میشه آنالیز واریانس یک طرفه. ممنونم از توجهی که داشتین. تا جلسه بعد، خدا نگهدار. برای دیدن جدیدترین محصولات و ویدیوهای ما به وبسایت diaco.com، کانال یوتیوب diaco ltd و کانال تلگرام diaco ltd مراجعه بکنید.